خب دوستان یه دونه A52 برامون اومده، میبینید تو حالت وایس ریکوردره و هیچ صدایی رو ضبط نمیکنه. الان حالا پلی هم میکنیم. بریم ببینیم مشکل دستگاه چی. خب دوستان میبینید که دستگاه ایرادش از این فلت بوده، این فلت در اومده. الان صداش هم دیدید. ما وصل کردیم، بریم تست کنیم ببینیم اوکی دستگاه. دوستان در خصوص این A52 که مشکل صدا داشت، من فقط اومدم بگم که این مشکل ما درست فلت رو جا زدیم، شما دیدید فلت جدا شده بود، ولی خواستم بگم که مشکلش با فلت حل نشد و حالا تو تصویر آخر که براتون گذاشتیم تعویض میکروفونش رو انجام دادیم. میکروفون رو روی دستگاه گذاشتیم که فقط شما ببینید با تعویض میکروفون کارش انجام شد. حتما یه ویدیو در خصوص تعویض میکروفون حالا سریای اندرویدی، سامسونگ، شیائومی، حالا به مرور زمان تو هر کدومش هم براتون میذاریم، ولی آموزشش هم براتون قرار میدیم.